یه فیلم تو فیلمی که درباره ساختن یه فیلمه. همونطور که پدر خانواده توی این فیلم باید تصمیم بگیره فیلمش رو با یه ستاره سرشناس جهانی بسازه و به زبان انگلیسی یا نه به زبان نروژی با خانواده خودش، فیلم سنتیمنتال ولیو یا بار عاطفی هم سر این دوراهی قرار داره. خواکین تریر هم باید انتخاب میکرده یه فیلم بسازه پر از هیاهو، پر از انفجارهای احساسی، لحظات عاطفی بزرگ، پر از فریاد و اشک و آه با ریتم بالا، یا نه یک فیلمی پر از سکوت با ریتم پایینتر، هیاهوی کمتر و طمأنینه از سر تعمق. و دومی رو انتخاب کرده، یک فیلم عمیق که قراره توی این ویدئو تحلیلش بکنم. سلام، من حمزه‌ام و اینجا سینمازیسته. خیلی خوش اومدین. بدون معطلی میرم سراغ تحلیل فیلم جذاب سنتیمنتال ولیو. فیلم با شروعی که داره تکلیفش رو با ما روشن میکنه. همون اول بهمون میفهمونه با یک فیلم هیجانی مواجه نیستیم. با تعریف انشای 16 سالگی نورا توسط یک راوی بیرونی خودش رو بیشتر به ادبیات نزدیک میکنه. توی ادبیات داستانی فرصت بیشتری برای توضیح ذهنیت کاراکترها هست. توصیف‌ها و توضیح افکار و عواطف کاراکترها ممکنه چند صفحه طول بکشن و ریتم دادن اطلاعات توی ادبیات با سینما تا حد زیادی متفاوته. اما کار دیگه‌ای که سکانس اول میکنه از این خونه یک کاراکتر میسازه. خونه‌ای که یک ترک جدی داره تبدیل میشه به یک استعاره یا نشانه مهم توی فیلم. همین اول این خونه رو از چشم نورا میبینیم در قالب انشایی که نوشته و احساسات خودش رو از زبان خونه میگه. مثلا میگه خونه بیشتر از همه از سکوت بدش میآمد و ادامه میده آره احتمالاً دوست دارد خانه شلوغ باشد. اینها میخوام به ما بگن خونه اینجا استعاره از جهان نوراست. نورا توی این خونه ترک خورده با آسیب جدی مواجه شده و برای همین توی 18 سالگی برای آزمون ورودی دانشگاه بازیگری به جای این انشا یه مونولوگ از نینا توی نمایشنامه مرغ دریایی چخوف انتخاب میکنه. نینا اول نمایشنامه سودای شهرت هنری داره، اما در انتها تبدیل شده به یک بازیگر متوسط دوره‌گرد و میگه من یک مرغ دریایی بیشتر نیستم، یعنی پرنده‌ای سرگردان، بی خانمان و آسیب پذیر. فیلم داره خیلی جذاب یکی از شخصیت‌های مهم فیلم رو به ما معرفی میکنه. نورا توی این جهان احساس در خانه بودن نداره. این جهان به اون حس امنیت نمیده. تاکید این فیلم روی خونه صحبت از تغییری داره که نهاد خانواده به اون دچار شده. پدر خونه رو ترک کرده، پدری که گویا بچه ها خیلی دوستش می داشتن. بعد از رفتن پدر خونه حس قبلی رو نداره، از خودش درد به جا گذاشته. دخترها برای تحمل این درد یکی به تئاتر رو آورده، اون یکی به خوندن رشته تاریخ. نورا برای روی صحنه رفتن هر بار مشکل داره، استرسی ناشی از مقابل دید همگان قرار گرفتن، اما روی صحنه که بره بازیگر خوبیه، کاری که انگار بقیه یه روز انجام میده. توی زندگی هم گویا نورا داره نقش بازی میکنه، مثل خونه در حال فرو رفتن و فرو پاشیدنه، اما نقش یک آدم عادی رو خیلی خوب بازی میکنه. نورا در اثر اینکه پدر خونه رو ترک کرده نمیتونه با مردها ارتباط درست بگیره، از صمیمی شدن زیاد میترسه، نکنه این صمیمیت باز به اون آسیب بزنه. پدر آسیب خورده چون مادری داشته که در دوران جنگ از نازی‌ها شکنجه دیده و سرانجام هم نمیتونه این رنج رو تحمل بکنه و به زندگیش پایان میده. این رو اگنس که تاریخ خونده متوجه میشه و اتفاقا با کسی دربارش حرف نمیزنه، فقط درک میکنه که علت این رفتارهای پدر چیه. گوستاو سعی میکنه این درد رو با هنر سینما هضم کنه، فیلم‌های خانوادگی میساخته. نقش اصلی فیلم جدیدش رو هم برای نورا نوشته. از عمق وجودش میخواد نورا این نقش رو بازی کنه. گوستاو میخواد این فیلم هم پیوندی باشه با خانواده. اون سر یک دوراهی قرار گرفته، یه فیلمنامه خوب داره که میتونه با حضور یک سوپر استار پرفروش بشه، به طور وسیع دیده بشه و طبعاً به زبان انگلیسی هم باشه.
یا میتونه یه فیلم کوچیکتر با زبان نروژی باشه اما با خونوادش اونو بسازه تا مثل فیلم‌های قبلی پیوندی باشه با دختراش. وقتی ریچل دیالوگ‌ها رو به انگلیسی میخونه، گوستاو سرخورده میشه. بازیش هم اون چیزی نیست که گوستاو میخواد. اون این نقش رو برای نورا نوشته، برای همین هم هست که از ریچل میخواد موهاش رو رنگ کنه، چون میخواد اون بیشتر و بیشتر شبیه دخترش بشه. اما نورا دوست داره باباش باهاش مستقیم حرف بزنه، دلش نمیخواد تفره بره، دوست نداره باباش این بار هم از ارتباط مستقیم فرار کنه. وقتی باباش اینجا بهش میگه بیا یه قرار بذاریم و با هم حرف بزنیم، با اشتیاق سر قرار میره، اما وقتی میبینه باباش باز فیلمنامه جلوی اون گذاشته، از کوره در میره و ارتباط با پدر دوباره براش مسئله میشه. توی این صحنه وقتی گوستاو مست کرده و این خط خاطره رو میبینه، خطی که براش شیرینه، انگار جرأت پیدا میکنه که با نورا مستقیم حرف بزنه. براش وایس میفرسته، باز دوباره میگه باید با هم حرف بزنیم. چیزهایی میگه که جالبن ولی شارژ گوشیش انگار تموم میشه و اون وایس هیچ وقت ارسال نمیشه. پس یک رنج و درد بین افراد این خانواده هست. پدر با سینما میخواد سراغ اون بره، نورا با بازیگری تئاتر، اگنس با تاریخ و مادر هم که با روانکاوی داشته با این رنج کلنجار میرفته. اما درمان توی کدوم یکیه؟ فیلم جوابی نمیده، همه درموندن، نمیتونن ازش حرف بزنن. برای همین فرم این فیلم اینطوریه، برای همین انقدر سکوت داره و زمان به هم ریخته است، چون اینجا آسیب روحی داریم و برای این خانواده زمان همراه با خاموشی، ابهام و درده. این اتاق قبلا اتاق دیگه‌ای بوده و این فیلم بی بهونه این گذشته رو نشون میده. این خونه یک بار توسط پدر بازسازی شده اما پدر خودش از این خونه رفته. همه اینها بی مقدمه گفته میشه و زمان فعلی داستان مدام شکسته میشه. فیلم داره از گذشته حرف میزنه که در اون خانواده مهم بوده. مذهب هم به آدم آرامش میداده. اینها نشونه های دوران سنت هستن. اما انسان مدرن دیگه نه اون وابستگی سابق به خانواده رو داره و نه دیگه اون باور گذشته به مذهب رو. برای همین توی این جهان احساس در خانه بودن نداره. حرف فیلم این نیست که باید به گذشته برگشت، نه، چون در نهایت فیلمی که گوستاو میسازه درباره گذشته نیست. فیلم به امروز میاد، به مبلمان این خونه که لوکیشن فیلم برداری گوستاوه نگاه کنیم. پسر برمیگرده که موبایل هوشمندش رو برداره، در حالی که توی اون صحنه که دکوپاژ رو داشته برای ریچل توضیح میداده میگه برمیگرده که پرچم رو برداره. پس مسئله سر گذشته نیست. اون دیالوگ که 2 بار توی فیلم خونده میشه، بار اول توسط ریچل و بار دوم توسط نورا، درباره ارتباط انسان با خداونده، ارتباطی ناامیدانه که انسان رو آماده پذیرش همین ناامیدی از شرایط جدید میکنه. دیگه صحبت سر اتکا به یک نیروی بیرونی نیست، حالا مسئله سر آشتی با خود و زندگی فعلیه. این فیلم خیلی با ظرافت داره این نکته رو مطرح میکنه. آشتی از به رسمیت شناختن و درک خود و دیگری میاد. گوستاو آسیب خورده و این آسیب رو توی فیلمنامه نوشته. نورا با خوندن فیلمنامه حرف پدرش رو میفهمه. متوجه میشه پدرش بدون اینکه خبر داشته باشه اون قبلا یک بار دست به خودکشی زده، فیلمنامه‌ای نوشته درباره خودکشی اون. اینجا دوباره پیوندی بین این خانواده برقرار میشه، پیوندی که نشانه‌های اون پیوند سنتی رو نداره، پیوندی که جدیده و به کار زندگی امروز میاد. آخر فیلم معلوم نمیشه که آیا همچنان ته فیلم گوستاو قراره کاراکتر فیلمش بمیره یا نه. دیگه مهم هم نیست، چون حالا دیگه اون فقط یک فیلمه. اون چه بین خود گوستاو و دختراشه انگار ترمیم شده و خیال گوستاو راحته که ریچل حالا بیشتر توی این جهان احساس در خانه بودن داره. من که از این فیلم فوق‌العاده لذت بردم. شما هم لطفاً نظراتتون رو با من در میون بگذارین. اجازه بدین توی قسمت کامنت ها گفتگو شکل بگیره. دمتون گرم که همراه سینمازیست هستین. تا ویدئوهای بعد، خداحافظ.